الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رحمن يا رحيم. اللهم صل على فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها والسر المستودع فيها بعدد ما أحاط به علمك. اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذا الساعة في كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وأينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. يا رب الحسين بحق الحسين اشفي صدر الحسين بحضور الحجة. يا رب الحجة بحق الحجة اشفي صدر الحجة بحضور الحجة. السلام عليك يا أبا
الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك عليك من سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار ولا جعل الله آخر العهد من لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. قبلة أهل حقيقة كربلاء قبلة أهل بلاس گرچه دارد کربلا مرا با صفا لیکی دارد معنای کربلا. کعبه را گرم زمزم است آب حیات کربلا را به خضر آمد فراد. آسمان حق پرستی کربلاست مخزن اسرار هستی کربلاست. کربلا معشوق سازی می کند عشق بازی می کند گرچه مدفون است آنجا شاه عشق کربلا را گو تولدگاه عشق. خدایا محرم آمد شیعان ابی عبدالله علیه السلام از دور و نزدیک اینجا جمع شدند تا عزاداری مولایش را ابا عبدالله حسین را بگیرد. خدایا نمیدانم من خودم که حاجت دارم، نمیدانم دوستا حاجت دارن یا نه، گرچه همینطور که معلوم میشه همه حاجت دارن. یک عشق زیارت حسین دارد، یک خدایا مریض دارد، یک حاجت دارن در دیار غربت است، یکی مظلوم واقع شده در این دیار غربت. خدایا معلوم میشه که همه حاجت دارن. اولین حاجت شایان خدا همین می باشد، همه منتظر فرج آقا هستند. از روز دوم محرم کاروان ابی عبدالله علیه السلام هر که حاجت دارن دلش را وصل کند با کربلای حسین، با شهدای حسین. انشالله که من عقیده دارم هر که با خود عزاداری کند حاجت میگیرد. به خدا قسم بدون حاجت از این در با فضیلت
هیچ کس نخواهد ناامید برگشت اگر واقعا تمسک کند به ابا عبدالله الحسین. او کشتی نجات است، او حسین است، سر و جانش را به راه اسلام فدا کرد. به کربلا رسیدن مرکب امام حسین حرکت نکرد. ابی عبدالله پیاده شد و سوار مرکب دیگر شد، ولی حسب از حرکت استاد. حضرت زال فرمود ما اسم هذا الارض، نام این سرزمین چیست؟ عرض کردن قادریه. فرمود آیا نام دیگر هم دارند؟ گفتند به این سرزمین نینوا هم میگوید. فرمود آیا نام دیگر هم دارند؟ گفتند شاطئ الفرات نام دیگر این سرزمین است. فرمود آیا غیر از این نامها نام دیگر این سرزمین دارد؟ گفتن نام دیگرش کربلاست. تا نام کربلا را عزیز فاطمه شنید گریه کرد. فرمود اللهم انی اعوذ بک من الکرب والبلاء. ثم قال انزلها هنا محط رحالنا ومسفك دمائنا وهنا محل قبورنا. از محنت و بلا به خدا پناه میبرم. همینجا محل باره‌های ما و مکان قامت ما و محل رختن خون ماست و همین جایگاه قبرهای ماست. اینجا کربلاست، اینجا محل شهادت ماست، اینجا ما را میکشند و محل قبور ما میشود. همه پیاده شدن. فجمع الحسین علیه السلام ولده و اخوته و اهل بیت ثم نظر الیهم فبکا صائم. حضرت آنها را جمع کرد، سپس به آنها نظر فرمود و ساعت گرفت. بار بگشایید یاران، اینجا کربلاست. آب و خاکش با دل و جان آشناست. بار بگشایید خوش منزلگاهی است، تا به جنت زین مکان اندرهی است. جوانهای بنی هاشم محارم زینب آمدند. علی اکبر آمد، قاسم آمد، عباس آمد و اون و جعفر آمد. بی زینب را با احترام پیاده کردن، خیمه ها را برپا کردن. عاشقان ابی عبدالله امروز وارد کربلا شدن، همه کنار زینب بودن. اما یک روز حزین سرزمین فرا میرسد. آن روز 11 محرم است. بی زینب همه بچه ها و زنان غم دیده را سوار کرد، اما کسی نبود زینب را کمک کند بمیرد. در میان خیمه زیبای تو ناله دارد خواهر شیدای تو. خیمه ها بوی عجیبی میدهد، بوی جانسوز غریبی میدهد. خیمه ها معناگری یک مطلبند، مظهری یا بارگی زینبند. خیمه ها بوی اسیری میدهد، خیمه ها
بوی یتیمی میداد. الا لعنت الله علی القوم الظالمین من الاولین والآخرین. خدا لعنت کند بر دشمنان اهل بیت، بر اولین و آخرینش. بر محمد آل بیت پاک محمد صلوات.